أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं सराया का जिक्र करूँगा. امروز نیز به ذکر سرایا خواهم پرداخت. از منابعی که در اختیار داریم در آن ذکر بعضی از سرایا که قبل از فتح مکه رخ داده‌اند نیز یافت می شود. ذکری مختصر عنوان می کنم و پس از آن به موضوع دیگری خواهم پرداخت. سریه ابو قتاده انصاری به سمت خزره نقل شده است. این سریه در شعبان سال 8 هجری رخ داد. امیر این سریه ابو قتاده بود. خزره در شمال شرق مدینه منوره در سرزمین بنی محارب به شمار می آمد. این منطقه ای از تهامه نیز محسوب می شد که جزء نجد است. در آنجا شاخه ای از بنی غطفان ساکن بودند. بنی غطفان همواره به دشمنی با اسلام متمایل بودند و هیچ فرصتی رو برای آسیب رساندن به مسلمانان از دست نمی دادند. بنی غطفان ساکن در منطقه خزره در نجد مشغول ایجاد شرارت علیه حکومت مدینه بودند. حضرت عبدالله بن ابی حزرج اسلمی روایت می کند: من با دختر حضرت سراق بن حارث که بن حارثه که در جنگ بدر شهید شده بود ازدواج کردم. هر آنچه از دنیا به من رسید از میان اموال او هیچ یک برایم بیشتر از مقام او محبوب نبود. من مهریه او را 200 درهم تعیین کردم در حالی که چیزی نداشتم که به او بدهم. گفتم پرداخت این مهریه را خدا و رسولش تضمین خواهند کرد. نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدم و در این باره با ایشان صحبت کردم. ایشان فرمودند چقدر مهریه تعیین کرده ای؟ گفتم 200 درهم ای رسول خدا. در پرداخت مهریه‌اش به من کمک فرمایید. ایشان فرمودند فعلا چیزی ندارم که بتوانم به تو کمک کنم، اما قصد دارم ابو قتاده را با چند نفر در سریه‌ای بفرستم. آیا می‌خواهی در آن شرکت کنی؟ امیدوارم خداوند متعال مهریه همسرت را به صورت غنیمت به تو عطا فرماید. گفتم بسیار خوب. پس ما حرکت کردیم و جمعاً 16 نفر بودیم. حضرت ابو قتاده امیر ما بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما را به سمت نجد به سوی قبیله غطفان فرستادند و فرمودند شب حرکت کنید و روز پنهان شوید. غافلگیرانه حمله کنید و زنان و کودکان را نکشید. پس ما حرکت کردیم تا به یکی از مناطق غطفان رسیدیم. وقتی تاریکی فرا رسید ابو قتاده برای ما خطبه‌ای خواند و ما را به تقوای الهی توصیه کرد و ما را 2 به 2 گروه بندی کرد و گفت هیچ کس از همراه خود جدا نشود مگر اینکه شهید شود
یا به من خبر دهد. کہ میں اس سے سوال کروں تو وہ کہے و فرمود هیچ کس نزد من نیایید که وقتی از او بپرسم بگویید از همراهش خبر ندارد. حتما باید با هم باشید و هنگامی که من تکبیر میگویم شما نیز تکبیر بگویید و وقتی حمله میکنم شما نیز حمله کنید و در تعقیب دشمن زیاد دور نشوید. اگر دشمن فرار کرد او را رها کنید. پس ما مردم آنجا را محاصره کردیم. حضرت ابو قتاده شمشیرش را از غلاف بیرون کشید و تکبیر گفت. ما نیز شمشیرهایمان را بیرون کشیدیم و همراه او تکبیر گفتیم. پس به افراد حاضر در آنجا حمله کردیم. اچانک کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ اس میں سے ایک دراز قد آدمی ننگی تلوار سونتے ناگهان دیدم مردی بلند قامت با شمشیر برهنه آهسته آهسته حرکت می کرد و می گفت ای مسلمانان به سوی بهشت بیایید. من به دنبال او رفتم. او کافر بود و با لحنی تمسخرآمیز می گفت بهشت می خواهید؟ پس به سوی بهشت بیایید. او با گفتن بهشت ما را مسخره می کرد. میں اس کے پیچھے نکل پڑا. میرا ساتھی کہنے فهمیدم که بر می گردد. به دنبالش رفتم. همراه هم گفت دور نرو، امیر ما از تعقیب کردن من کرده است. به هر حال به او رسیدم و تیری به سمت کمر برهنه‌اش پرتاب کردم. اس نے پھر کہا اے مسلمان جنت کے قریب ہو. او دوباره گفت ای مسلمانان به بهشت نزدیک هستید. دوباره به طعنه گفت. میں نے اس کی تلوار لے لی. بار دیگر به سمتش تیر انداختم و او را کشتم. شمشیرش را برداشتم. دوستم مرا صدا میزد کجا رفته بودی؟ به خدا قسم نزد ابو قتاده رفتم. تو میں نے انہیں بتا دیا. میں نے کہا او درباره تو از من پرسید و من به او گفتم اور وہ مجھ پر اور پرسیدم آیا امیر درباره من سوال کرد؟ او گفت بله و او بر من و تو خشمگین بود. او به من گفت که مسلمانان اموال غنیمت را جمع کردند و سران آنها را کشتند. پس نزد حضرت ابو قتاده آمدم و او مرا سرزنش کرد. کہا میں نے ایک آدمی کو قتل کیا جس کا معاملہ یوں تھا اور وہ ایسے گفتم مردی را کشتم که ماجرایش چنین بود و او چنین و چنان می گفت. سپس حیوانات را راندیم و زنان را اسیر کردیم. شمشیرهایمان به پالانها آویزان بود. صبح که شد از شترم قطره‌هایی می چکید. زنی که مانند آه مرتب به پشت سر نگاه می کرد و گریه می کرد را دیدم. پرسیدم به چه نگاه می کنی؟ گفت به خدا قسم به مردی نگاه می کنم اگر او زنده بود ما را از دست شما نجات می داد. در دلم گذشت که شاید او همان کسی است که من کشتم. جو پالان کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے. لذا به او گفتم که این شمشیر اوست که به پالان آویزان است. او گفت به خدا قسم این غلاف شمشیر اوست. آن را در غلاف فرو کن اگر راست میگویی. شمشیر را در غلاف فرو کردم و کاملا جا گرفت. پس آن زن گریست. سپس ما با شتران و بسا به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشتیم. طبق روایتی صحابه 15 شب در این مأموریت بودند و 200 شتر، 1000 بز و تعداد زیادی اسیر آوردند. خمس جدا شد و سهم هر نفر 12 شتر شد. یک شتر معادل 10 بز محسوب شد. بنابر روایت دیگر در این سریه 200 شتر، 2000 بز و بسیاری اسیر به غنیمت گرفته شد. پھر ایک ذکر سریہ حضرت ابو قتادہ بطرف وادی اعظم کا ہے. ذکر دیگری از سریه حضرت ابو قتاده به سمت وادی اعظم است. این در رمضان سال 8 هجری ژانویه 630 میلادی رخ داد. اعظم در رئیس در منطقه نجد 36 مایلی شرق مدینه، جایی که شاخه‌ای از غطفان به نام بنی اشجع ساکن بودند. سبب این سریه این بود که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم قصد حرکت به سمت مکه برای فتح آن را داشتند، وادی اعظم کی طرف روانہ فرمایا. حضرت ابو قتاده را به سمت وادی اعظم فرستادند که در شرق مدینه است، در حالی که مکه در جنوب است. سمجھیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی روانگی مکے کی تا مردم تصور کنند که حرکت پیامبر صلی الله علیه و سلم به سمت مکه نیست بلکه به سمت اعظم است.
طبق روایتی فرمانده این سریه حضرت عبدالله ابن ابی حذر بودند. همراه حضرت ابو قتاده 8 صحابی بودند که یکی از آنها حضرت محلم ابن جسامه لیسی بود. حضرت عبدالله بن ابی حذر نقل می کند وقتی به وادی اعظم رسیدیم عامر ابن ازبط اشجعی از کنار ما گذشت و به روش اسلامی به ما سلام کرد. مسلمانان از حمله به او خودداری کردند زیرا او به روش اسلامی سلام کرده بود و تعلیم اسلام همین است که جنگ با این چنین افراد ممنوع است. اما حضرت محلم از قبل با این شخص اختلافی داشت، پس به عامر ابن ازبط حمله کرد و او را کشت و اموال و شترش را تصاحب کرد. به جز این صحابه با هیچ گروه دیگری برخورد نکردند و چون فقط برای منحرف کردن توجه مشرکین فرستاده شده بودند بازگشتند. در همین حین خبر یافتند که رسول الله صلی الله علیه و سلم به سمت مکه حرکت کردند. پس آنها نیز به همان سمت رفتند تا در راه به پیامبر صلی الله علیه و سلم ملحق شدند. وقتی نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند تمام ماجرای قتلی را که مرتکب شده بودند بازگو کردند. در کتاب تاریخ نوشته شده است که این آیه نازل شد: یا ایها الذین آمنوا اذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. یعنی ای کسانی که ایمان آورده اید هنگامی که در راه خدا سفر می کنید خوب تحقیق کنید و به کسی که به شما سلام می کند نگویید تو مؤمن نیستی. شما متاع زندگی دنیا را می خواهید در حالی که نزد خداوند غنایم فراوانی است. شما نیز قبلا این چنین بودید، سپس خداوند بر شما منت گذاشت. پس خوب تحقیق کنید، یقینا خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. یعنی از این منع شدند که به کسی که سلام می کند تعرض کنند، با او سختی نکنند، او را نکشند یا مجازات نکنند. این غزوه همانطور که بیان شد در سال 8 هجری رخ داده است، اما این آیه که از سوره نساء است و در سیرت ابن کثیر نقل شده طبق بیشتر نظرات بین سالهای 3 تا 5 هجری نازل شده است. ممکن است با آگاهی از این واقعه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با قرائت این آیه نارضایتی خود را ابراز کرده باشند. به هر حال ایشان با استناد به این آیه آنها را از این کار منع فرمودند. پس از این انشاءالله امیدوارم ذکر فتح مکه آغاز شود. اکنون میخواهم به ذکر یکی از بزرگان جماعت، عالم برجسته، فدایی خلافت و خادم بی‌نظیر دین بپردازم که در روزهای گذشته وفات یافته است. همچنین از یک احمدی مخلص و فداکار دیگر ذکر خیر می کنم که در این روزها اسیر بود و همانجا وفات یافت و شواهد نشان می دهد که مقام شهادت رو دارد. نخست ذکر خیر از جناب سید میر محمود احمد ناصر فرزند حضرت سید میر محمد اسحاق رضی الله عنه است که در روزهای گذشته در سن 96 سالگی وفات یافت. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان خواهرزاده حضرت ام المؤمنین حضرت نصرت جهان بیگم، داماد حضرت مصلح موعود و حضرت مریم صدیقه و همانطور که قبلا گفتم فرزند حضرت میر محمد اسحاق بودند. نام مادرشان صالحه بیگم بود.
ایشان نوه حضرت میر ناصر نواب بودند. نام مادرشان نیز صالحه بود که دختر حضرت پیر منظور محمد فرزند حضرت صوفی احمد جان لطیانو بودند. جناب سید محمود احمد تحصیلات ابتدایی خود را در قادیان گذراندند و سپس از دانشگاه پنجاب مدرک کارشناسی را گرفتند. در مارس 1944 در روز وفات پدرشان حضرت سید میر محمد اسحاق زندگی خود را وقف کردند. پسرشان محمد احمد به من نوشتند که ایشان همیشه از روز 17 مارس به عنوان روزی مهم یاد می کردند. وقتی از ایشان پرسیدم چرا این روز برایشان مهم است، گفتند در این روز پدرم وفات یافت و حضرت مصلح موعود رضی الله عنه تمام روز را در خانه ما گذراندند. حتی نمازها را نیز همانجا امامت کردند و سخنرانی کوتاهی ایراد فرمودند که در آن به خدمات دینی جناب میر روحیه وقت و دانش ایشان اشاره کردند. جناب میر محمود احمد تعریف کردند که با شنیدن این سخنان ایشان بلند شدند و به حضرت خلیفه ثانی رضی الله عنه گفتند حضور من خود را وقف می کنم. این سخن حضرت مصلح موعود رضی الله عنه را بسیار متأثر کرد و ایشان را بسیار تحسین کردند. در آن زمان جناب سید میر محمود احمد 14 ساله بودند و این وعده را چنان وفا کردند که مثالهای کمی میتوان یافت. خدمات جماعتی ایشان به این شرح است: از 1954 تا 1957 در انگلستان به عنوان مبلغ خدمت کردند و در همین مدت به دستور حضرت مصلح موعود در مدرسه مطالعات شرقی و آفریقایی سوآس نیز تحصیل کردند. ایشان همزمان با حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله تحصیل می کردند. مدتی نیز به عنوان منشی هیئت لندن خدمت کردند. از 1957 تا 1959 به عنوان مبلغ ذخیره در وکالت دیوان خدمت کردند. سپس در سال 1960 به عنوان استاد در جامعه منصوب شدند و تا 1978 این وظیفه را انجام دادند. از 1978 تا 1982 به عنوان مبلغ در آمریکا خدمت کردند. از 1982 تا 1986 در اسپانیا خدمت کردند. از 1986 تا 1989 به عنوان وکیل التصنیف کار کردند. از 1986 تا 2010 به عنوان مدیر جامعه احمدیه ربوه خدمت کردند. در این دوره از 1994 تا ژوئیه 2001 نیز وکیل التعلیم بودند. همچنین مسئول بخش تحقیقات و مسئول بخش واقعه صلیب بودند. در سال 2005 که بنیاد نور تأسیس شد به عنوان رئیس آن منصوب شدند و تا آخر عمر در این سمت بودند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در 3 ژوئن 1962 ایشان را به عنوان عضو مجلس افتاء منصوب کردند و تا نوامبر 1972 در این سمت خدمت کردند. سپس در دسامبر 1989 حضرت خلیفة المسیح الرابع دوباره ایشان را به عنوان عضو افتاء منصوب کردند و تا پایان عمر در این سمت بودند. در خدام الاحمدیه نیز به عنوان محتمم و نایب صدر خدمت کردند. در عرصه علمی نیز خدمات گسترده‌ای انجام دادند. در تهیه ترجمه قرآن کریم به حضرت خلیفة المسیح الرابع کمک قابل توجهی کردند که حضرت خلیفة المسیح الرابع به آن اشاره و تشکر کردند. ایشان در کنار همکاران دیگر در ربوه مانند جناب صوفی بشارت الرحمن، جناب مولانا ابوالمنیر نورالحق، جناب سید عبدالحی، جناب مولانا دوست محمد، جناب جمیل الرحمن رفیق و دیگران خدمت کردند. حضرت خلیفه فرمودند جناب میر محمود احمد نیز در این کار شرکت داشتند و به فضل الهی همواره با من همکاری کردند.
و از آنها تشکر کردند. پس از ترجمه کامل صحاح سته به اردو مشغول ترجمه مسند احمد بن حنبل بودند. همچنین شرح صحیح مسلم و ترجمه شمائل ترمیزی را نیز انجام دادند. دهها مقاله علمی درباره کتاب مقدس نوشتند که در روزنامه‌ها و مجلات مختلف منتشر شد. تفسیر سه انجیل و کتاب استثناء از کتاب مقدس را نوشتند. همچنین تحقیقات عالی درباره کفن مسیح، مرهم عیسی و هجرت حضرت مسیح علیه السلام انجام دادند. کتاب‌ها و مطالب چاپ شده و نشده ایشان عبارتند از سیرت النبی صلی الله علیه و آله و سلم، کان خلقه القرآن، 3 جلد. گفته‌های دوست داشتنی پیامبر محبوب ما صلی الله علیه و آله و سلم، کتابچه‌ای کوچک به نام 365 روز برای انتخاب درس روزانه پس از نماز از فلسطین تا کشمیر و سیرت النبی از دیدگاه نوشته های حضرت مسیح موعود علیه السلام که هنوز چاپ نشده است. ایشان همچنین برخی عناوین آموزشی را از صحیح بخاری انتخاب کردند و پاسخی به یکی از پاپ‌های پیشین نوشتند. هنگام گذاشتن سنگ بنای مسجد بشارت در اسپانیا، حضرت میر سنگی را که حضرت خلیفة المسیح الثالث بر آن دعا کردند حمل کردند. همچنین در افتتاح مسجد بشارت اسپانیا ایشان و همسرشان فرصت خدمت یافتند که حضرت خلیفة المسیح الرابع به آن اشاره کردند. در سال 1955 در افتتاح جلسه سالانه حضرت خلیفة المسیح الثانی عقدشان را خواندند. آن روز ایشان 8 عقد ازدواج خوانده بودند و یکی از آنها متعلق به جناب میر محمود احمد با دخترشان خانم امة المتین بود. حضرت خلیفة المسیح الثانی فرمودند طبق روال معمول خواندن عقدها معمولا در 29 دسامبر انجام می شدند، اما این عقدها استثناء هستند. یکی اینکه یک عقد متعلق به دختر خودم امة المتین با سید میر محمود احمد فرزند جناب میر محمد اسحاق است. سپس توضیحات بیشتری دادند و فرمودند محمود احمد اکنون در لندن در مقطع کارشناسی تحصیل می کنند و اگر خداوند متعال خیر مقدر کند قصد دارم سال آینده در ماه مه برگردند. ایشان به 3 فرزند خود اشاره کردند. محمود احمد که داماد است، داوود احمد که داماد است، اشاره به جناب سید میر داوود احمد است، و طاهر احمد که فرزند ام طاهر مرحومه است، اشاره به حضرت خلیفة المسیح الرابع، و فرمودند آنها را آنجا گذاشتم تا تحصیل کنند و در آینده به خدمت سلسله بپردازند. به آنها تاکید شده که در زبان انگلیسی مهارت کسب کنند. سپس فرمودند اگر آنها تحصیلات انگلیسی را به خوبی فراگیرند، چون هر 3 مولوی فاضل هستند و تحصیلات عربی بسیار عالی دارند، اگر تحصیلات انگلیسی نیز عالی شود می توانند با ترجمه قرآن شریف و کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام به انگلیسی به اشاعه سلسله کمک کنند. ایشان افزودند ریویو آف ریلنجز نیز نیازمند ویراستاری خوب و شایسته است. به این منظور فرزندانم را آنجا گذاشته‌ام. گرچه در این بیماری و ضعف تأمین هزینه‌های 3 پسر، 2 داماد و 1 پسر دشوار است، اما دریافتم که مشکل جماعت از مشکل من بزرگتر است. حضرت مسیح موعود رضی الله عنه همواره در اندیشه فداکاری برای جماعت بودند و برای آن هر نوع فداکاری را انجام دادند. مال، وقت و فرزندان خود را فدا کردند.
حضرت خلیفة المسیح الثالث در سال 1982 خطبه عقد بزرگترین پسر ایشان را خواندند و در آن به جناب سید میر محمود احمد در زمینه فرزندان حضرت میر محمد اسحاق اشاره کردند. ایشان فرمودند خداوند متعال دعاهای ایشان را شنید و با دیدن محبت ایشان به خود به هر سه فرزندشان توفیق وقف کردن زندگیشان را عطا فرمود. तीनों की तबीयत एक दूसरे से मुख्तलिफ है, जैसा कि हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ एक दूसरे से شخصیت هر سه متفاوت است، همانطور که هر انسانی با دیگری متفاوت است، اما تا آنجا که من متوجه شدم पाई जाती थी, यानी जो कुछ खुदा ने दिया जितना दे दिया. یک ویژگی در هر صفت یافت می شود. انسان باید نه تنها به آنچه خداوند داده راضی باشد، بلکه باید خوشحال نیز باشد. نه فقط راضی، بلکه با خوشحالی راضی باشد. ایشان فرمودند جناب سید میر داوود احمد شخصیت خاص خود را داشتند، اما این ویژگی در ایشان یافت می شود. جناب میر مسعود احمد که مدت هاست در دانمارک تبلیغ می کنند شخصیت خاص خود را دارند، اما این ویژگی در ایشان نیز یافت می شود. و برادر کوچکترشان میر محمود احمد که خطبه عقد فرزندشان را اکنون خواهم خواند به شیوه خود وقف زندگی کردند، اما این ویژگی در همه آنها مشترک است: با خوشحالی زندگی کردن، پذیرفتن آنچه جماعت می‌دهد و نداشتن هیچ تقاضا و مطالبه ای. ایشان می‌فرمایند این میراث پدرشان در تمام نسل ادامه یافته است. خداوند متعال به فرزندان حضرت دایی جان رضی الله عنه یعنی جناب میر اسحاق فضل بزرگی عطا کرده است. به این ترتیب این الگو برای جماعت استقرار یافت و این چهره‌های همیشه خندان و شاداب در برابر جماعت ظاهر شدند که همواره به عنوان بندگان شکرگزار خداوند متعال با سرودن ترانه‌های حمد او روزهای زندگی خود را می‌گذراندند. سپس ایشان دعا کردند که نسل بعدی آنها نیز به این صفات دست یابند. ایشان به شعر و شاعری نیز علاقه داشتند. اشعار حضرت مسیح موعود علیه السلام و کلام محمود را حفظ بودند و خود نیز گاهی اشعاری می سرودند. یک بار به مربیانی که می خواستند به جامعه بیایند اما هنوز نیامده بودند و مایل به مربی شدن بودند نصیحتی کردند و برنامه عملی بسیار خوبی ارائه دادند که مربیان باید در نظر داشته باشند، بلکه هر کسی که می‌خواهد به جامعه بیاید و آنانی که آمدند نیز باید آن را در نظر داشته باشند. اولین نکته این بود که هر روز صبح ساعت 3 بیدار شوند، وضو بگیرند طبق زمان پاکستان که همان وقت نماز تهجد است، نماز تهجد بخوانند، 5 نماز روزانه را با جماعت در مسجد ادا کنند و به ساکنان ربوه توصیه کردند که حداقل 1 نماز را در مسجد مبارک ادا کنند. سپس هر روز برای رضای خداوند متعال، محبت رسول کریم صلی الله علیه و سلم، محبت حضرت مسیح موعود علیه السلام و محبت خلافت دعا کنند. نکته پنجم این بود که تسبیح، درود شریف و استغفار را شعار خود قرار دهند. نکته ششم این بود که با احساسات محبت و عقیدت به خلیفه وقت نامه درخواست دعا بنویسند. نکته هفتم این بود که وظایف و مسئولیت‌های فعلی خود را به بهترین نحو انجام دهند. نکته هشتم این بود که به والدین خود خدمت کنند و اگر دور هستند آنها را در دعاهایشان یاد کنند. نکته نهم این بود که ترجمه لفظی و با محاوره قرآن شریف را بیاموزند. نکته دهم این بود که حداقل 3 بار روحانی خزائن را مطالعه کنند. نکته 11 این بود که هر روز الفضل و 1 روزنامه عمومی را بخوانند و هر روز حداقل 1 کار برای خدمت به خلق انجام دهند. پسرشان سید غلام احمد فروخ درباره ایشان می نویسند: چند نکته را ارائه می کنم. محبت پدر به خداوند متعال در نمازها و ذکر الهی بسیار بارز بود. من نیز نمازهای ایشان را در مسجد دیدم. در گوشه‌ای از مسجد می ایستادند و با خشوع و خضوعی نماز می خواندند، نمازهایی که در خانه می خواندند. وضعیت آن را نمی دانیم، اما در خارج از خانه نیز حالت عجیبی هنگام نماز داشتند.
رابطه‌ای طبیعی و بی تصنع با خدا داشتند که آن را در برابر مردم ابراز نمی کردند. اما این رابطه گاهی خود را نشان میداد و مردم متوجه آن می شدند. به عنوان مثال وی نوشته است: وقتی به دفتر یادداشت پدر نگاه می کنم، هر روز کلمه الله را می بینم. با دقت متوجه شدم که هر وقت قلم خود را از جوهر پر می کردند، اولین کلمه‌ای که می نوشتند الله بود و بدین ترتیب در برخی صفحات یا دفترچه ها چندین خط فقط به کلمه الله نوشته شده بود. در سالهای آخر در اتاق خود جمله‌ای نوشته بودند: ای خدای من، تی آمو. وقتی پرسیدم معنایش چیست، گفت تی آمو در زبان ایتالیایی یعنی من تو را دوست دارم، که به خداوند متعال نوشته شده است. یکی از اشعار ایشان در حمد خداوند متعال چنین است: برایم همیشه حاصل باشد، برایم همیشه باقی بماند، هم دیدار تو و هم گفتار تو. در دوران بیماری یک بار عمل آپانتیز داشتند و صدای السلام علیکم را شنیدند و شفا یافتند. فلسفه عبادت و نمازهای ایشان نیز با ارتباط با خداوند پیوند داشت. این دو را نمیتوان جدا کرد. چندین بار روش دعا در نماز تهجد را توضیح دادند که ابتدا برای حمد خداوند و ارتباط با او دعا می کردند. یک روز به من گفتند که هر روز در تهجد اشعاری از عموی خود حضرت دکتر سید میر محمد اسماعیل رضی الله عنه را می خواندند که با عنوان تم یعنی تو نوشته شده و بیت اول آن چنین است: درمان درد دل تویی، دلربای ما تویی، مقصود تو ماییم، مقصود ما تویی. روش دعا در نماز تهجد را نیز توضیح دادند که به اختصار ارائه می کنم. پسرشان می گویند: پس از حمد خداوند و درود شریف برای حضرت مسیح موعود و خاندان ایشان و خلفای حضرت مسیح موعود و خاندان ایشان، برای حضرت مسیح موعود و خاندان ایشان جداگانه، سپس از پدر بزرگ خود حضرت میر ناصر نواب شروع می کردند و مرحله به مرحله پایین می آمدند. در میان فرزندان خود ابتدا برای دخترشان و سپس برای پسرانشان دعا می کردند. منبع اصلی ادای حقوق العباد را نیز دعا می دانستند. محبت به خلافت در ایشان آشکار بود، اما بیشترین عشق ایشان به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود که عشقی بی‌نظیر بود. تلاش می کردند از سنت رسول پیروی کنند و این از کوچکترین امور نمایان بود. پسرشان میگوید یک یا دو بار چنین اتفاق افتاد که ایشان روی صندلی ناراحتی نشسته بودند و من روی صندلی دیگری با راحتی نشسته بودم. بلند شدم و صندلی را برای ایشان خالی کردم، اما ایشان روی آن ننشستند و گفتند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از بلند کردن کسی از جایش و نشستن خود من فرمودند. گرچه تو پسر من هستی، اما این خلاف سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است که جای نشستن دیگری را تصرف کنیم، پس من نخواهم نشست. همچنین در راه سعی می کردند در سلام کردن پیش قدم باشند. روز جمعه پس از نماز جمعه و نماز عصر مشغول دعا می ماندند و نمی پسندیدند که کسی در این مدت برای ملاقات بیاید، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که این زمان استجابت دعاست. فرزندانشان نیز از رفتن نزد ایشان در این زمان خودداری می کردند. در سال روز ولادت و وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت مسیح موعود علیه السلام با تأکید توصیه می کردند که صلوات بسیار بخوانند و خود نیز اغلب سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم اللهم صل علی محمد و آل محمد می خواندند. پسرشان می گوید: یک بار که به قادیان رفتم دعایی را نوشته و به من دادند که در هر اتاق دارالمسیح ابتدا یک بار از طرف ایشان این دعا را بخوانم و بر مزار مبارک حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز دعا کنم. در سال 1990 پرونده‌ای علیه ایشان به دلیل اظهار نظر در مجلس شورا تشکیل شد. این پرونده بر اساس ماده سی 298 بود، اما قاضی به ایشان گفت که در سخنرانی خود به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه توهین کردند.
ایشان با قاطعیت این اتهام را رد کردند و میگفتند که این موضوع برایشان بسیار دردناک بود. قاضی گفت میر محمود احمد در طول بحث کلمات توهین آمیزی درباره پیامبر اکرم و صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه به کار برده است. جناب میر محمود احمد پاسخ دادند این اتهامی است بر من که کاملا دروغ است. من از صمیم قلب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه را تعظیم می کنم و به رسالت ایشان ایمان راسخ دارم. ایشان افزودند من سید هستم و از خاندان ایشان هستم و دروغگو را لعنت می کنم. این سخنان را با شجاعت بسیار در برابر قاضی بیان کردند. در روزهای آخر بیماری به ویژه در دعاها صلوات بسیار زیاد می‌فرستادند و این کلمات را بسیار تکرار می‌کردند. من غلام محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم هستم. محبت ایشان به حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز بی‌نظیر بود. پسرشان میگوید به یاد دارم در سال 1989 روزنامه الفضل ربه به مناسبت جشن 100 سالگی جماعت با بزرگان سلسله مصاحبه کرد. ایشان فقط گفتند بزرگترین معجزه حضرت مسیح موعود علیه السلام این است که ارتباط زنده انسان با خدا را دوباره برقرار کردند. کلمات ایشان چنین مضمونی داشت: گاهی در دوران بیماری نمی توانستند به قادیان بروند. برنامه ریزی می کردند اما در آخرین لحظه لغو می شد. اما محبت خاصی به قادیان و حضور بر مزار حضرت مسیح موعود علیه السلام داشتند و با تحمل مشقت می رفتند. درباره مطالعه نوشته شده که مطالعه قرآن کریم، بخاری و خزائن روحانی بخشی از زندگی روزانه ایشان بود و به ما نیز توصیه می کردند. به کسانی که ملاقات می کردند نیز توصیه به مطالعه می نمودند. در سال 1990 که پرونده علیهشان تشکیل شد، یک شب در بازداشتگاه چنیوت ماندند. پسرشان میگوید وقتی به ملاقاتشان رفتم گفتند یک سطل، یک لیوان و کتاب براهین احمدیه برایم بیاور. جناب خورشید احمد که همراه بودند گفتند در چنین بازداشتگاه تنگ و گرمی چگونه چنین کتاب دشواری را خواهید خواند؟ ایشان پاسخ دادند مشکلی نیست، قبلا 5 بار آن را خوانده‌ام. در آن فضای کوچک و در گرمای روز با سختی بسیار یک روز را گذراندند، زیرا طبع ایشان لطیف بود و از نظر ایشان این تنگی بسیار بزرگی بود. اما حتی در آن شرایط نیز در اندیشه خواندن کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. در علوم دینی از جمله یهودیت و مسیحیت مطالعه عمیقی داشتند. در مقایسه ادیان مهارت خاصی داشتند. از فقه سنی ناراضی بودند. همیشه توصیه می‌کردند که از قرآن کریم، سنت رسول، احادیث صحیح و کلام حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفای ایشان راهنمایی بگیرید. علوم دنیوی به ویژه علوم علمی، مطالعه تاریخ و همچنین کتاب‌های مربوط به کوهنوردی را برای تفریح بسیار می‌خواندند. اشعار شاعران انگلیسی و اردو را نیز مطالعه کرده بودند و اشعار بسیاری از شاعران را حفظ بودند. در آیپد خود نیز به اشعار شاعران گوش می‌دادند. استعداد یادگیری زبان‌ها را داشتند. علاوه بر اردو، عربی و انگلیسی بر زبان‌های اسپانیایی، ایتالیایی و عبری نیز تسلط داشتند. برنامه‌های ایتالیایی را به طور منظم در تلویزیون و آیپد تماشا می‌کردند. دلیل این بود که حضرت مسیح مصلح موعود رضی الله عنه در یک زمانی به ایشان گفته بودند زبان ایتالیایی را بیاموزند و اصرار کرده بودند که ایشان را به ایتالیا خواهند فرستاد. ایشان میگفتند حضرت گفتند زبان را بیاموزم، من در حال یادگیری هستم. ایشان این دستور را لغو نکردند، پس برای من همچنان معتبر است و من ادامه خواهم داد. در فداکاری مالی نیز شوق خاصی داشتند و هر آنچه در ارث به ایشان رسید فوراً سهم املاک را پرداخت کردند. جناب مبشر ایاز که اکنون مدیر جامعه احمدی ربوه هستند می نویسند
جناب میر زندگی بسیار پاک و معصومانه‌ای داشتند، بسیار لطیف طبع اما فروتن و متواضع بودند و نمونه عالی از قناعت و توکل بودند. باتیں سب ٹھیک ہیں. دریایی از علم و عرفان بودند، عالمی بسیار بزرگ. این سخنان همه درست است. ایشان مفسر و محدث نیز بودند. ایشان اولین عالم خوش اقبال در تاریخ جماعت احمدی هستند که توفیق یافتند علاوه بر ترجمه قرآن کریم کل سته را نیز به اردو ترجمه کنند. زندگی جناب میر عبادت بود، به این معنی که کار و فقط کار می کردند. واژه تعطیلی در فرهنگ لغت جناب میر وجود نداشت. ایشان بیشک شخصیتی خلافت نما بودند که با اطاعت و محبت به خلافت به ما نشان دادند و آموختند. با عمل خود نشان دادند که احترام به خلافت یعنی چه. یک بار بیمار بودند، با دوچرخه سر وقت می آمدند. جامعه ساعت 7:20 صبح شروع می شد و ایشان سر ساعت 7:20 می رسیدند. 2-3 بار هم از دوچرخه افتادند. حالشان خوب نبود. به ایشان گفتند تا ساعت 10 صبر کنند و ساعت 10 به جامعه بروند. ایشان این را نیز دستور تلقی کردند و از آن پس ساعت 10 به دفتر می رفتند. جناب مبشر می نویسند یک روز دیدم قبل از ساعت 10 در ایوان قدم می زدند. مدتی منتظر ماندم، سپس پرسیدم چرا بیرون قدم می زنید و داخل نمی آیید؟ پاسخ دادند هنوز ساعت 10 نشده و من از خلیفه وقت دستور دارم که ساعت 10 به دفتر بروم. پس ساعت 10 به دفتر خواهم رفت. اطاعت ایشان نمونه بود، الگویی برای همه بودند، هم برای مقامات و هم برای زیردستان. جناب تنویر صاحب ناصر مربی در قادیان میگویند خاطره‌ای که همواره از ایشان در قلبم باقی است این است که روزی در مسجد مبارک قادیان نشسته بودم و جناب میر در صف اول مسجد قدم می‌زدند. این قدم زدن و دعا کردن ایشان بسیار برایم جالب بود و لذت می‌بردم. پس از مدتی جرأت کردم و جلو رفتم و پرسیدم چرا در صف اول مسجد قدم میزنید؟ ایشان پاسخ دادند من حضرت مصلح موعود رضی الله عنه را دیدم که در این مکان قدم میزدند و من نیز بر همان مسیر و نقش قدم ایشان قدم میزنم. محبت عجیبی به حضرت مصلح موعود داشتند. جناب فیروز عالم می نویسند در سال دوم یا سوم دوره جامعه من ایشان به عنوان مدیر جامعه منصوب شدند. خوش اقبالی ماست که ایشان بیش از آموزش با شخصیت مثالی خود به عنوان عالم با عمل ما را تربیت کردند. من تا حد ممکن دروس ایشان را می شنیدم و تلاش می کردم به آنها عمل کنم. ایشان مقایسه ادیان را به ما تدریس می کردند و اغلب دلایلی را می نوشتند و توضیح می دادند که حضرت مسیح موعود علیه السلام در نوشته‌های خود ارائه کرده بودند. به یاد دارم یک بار که درباره معجزات حضرت عیسی علیه السلام تدریس می کردند ناگهان با لحنی پرسشی فرمودند آیا امروز نیز معجزات رخ می دهند؟ سپس تجربه ای از خود را نقل کردند و گفتند یک بار در ایام جلسه در حین انجام وظیفه غذا بسیار کم بود و ناگهان مهمانان زیادی آمدند. غذای اندکی که آمده بود را شروع به تقسیم کردیم. خداوند متعال برکت داد، همه خوردند و هیچ کمبودی احساس نشد. نوه ایشان عزیزم هاشر احمد که مربی هستند می نویسند محبت بزرگی به خداوند متعال داشتند و تأثیری عجیب از محبت خداوند در دل هر کس بزرگ و کوچک می گذاشتند. در تهجد و نمازها منظم بودند. اکنون که این نوه مربی شدند باید تلاش کنند بر مسیر پدر بزرگشان قدم بردارند. عشق به قرآن کریم چنان بود که هرگز مانندش را ندیدم. پس از فجر تلاوت طولانی می کردند. میگویند وقتی کودک بودم مدتی در خانه ایشان ماندم. پس از خواندن تهجد مرا برای نماز فجر بیدار کردند و سپس تلاوت طولانی می‌کردند.
با دقت و محبت بسیار می‌خواندند و این تأثیر عمیقی بر من داشت. وقتی در جامعه کانادا ثبت نام کردم و به آنجا می‌رفتم می‌پرسیدند آیا ترجمه قرآن کریم را جداگانه تدریس می‌کنند یا با هم؟ گفتم جداگانه. از این خوشحال بودند که چنین باید باشد. مردم تفسیر را یاد می‌گیرند اما ترجمه را نه. درباره محبت به حضرت مسیح موعود علیه السلام ایشان چنین میگویند: شیفته خزائن روحانی بودند. بارها به من گفتند من کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام را بارها خواندم، اما هر بار مطالب تازه‌ای پیدا می‌شوند. به من گفتند خزائن روحانی را بخوان، آنگاه قرآن، حدیث و سیره پیامبر را خواهی فهمید. این موضوع را یک بار به من نیز گفتند. من تمام کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام را حداقل 3 بار خواندم و برخی کتاب‌ها را بیش از 3 بار. با این حال نهایت فروتنی داشتند و هرگز دانش خود را به رخ نمی‌کشیدند. ایشان میگویند یک بار در خانه داشتیم خطبه گوش می‌کردیم که برق قطع شد. در روه پاکستان برق اغلب قطع می‌شود. تلویزیون خاموش شد. من کوچک بودم و می‌خواستم بلند شوم و بروم، اما ایشان گفتند بنشین، تو چه می‌دانی چه زمانی برق بیاید و خطبه خلیفه وقت دوباره شروع شود و تو چند کلمه را از دست بدهی. این قابل تحمل نیست. بنشین و دعا بخوان. اجازه رفتن نداری. این کار هم برکت بسیاری دارد. یک بار برنامه‌ای بود که من باید در آن سخنرانی می‌کردم، اما ایشان اطلاع نیافتند و نتوانستند گوش دهند. MTA را روشن کردند اما برنامه تمام شده بود. به خادمی گفتند در آیپد روشن کنند، اما به زبان دیگری پخش می‌شد ولی همچنان گوش می‌دادند. وقتی آمدم آن را به اردو برایشان تنظیم کردم. بسیار خوشحال شدند و بسیار سپاسگزار بودند و گفتند تو به من بسیار کمک کردی و بر من احسان بزرگی کردی. حتی از کودکان نیز اظهار قدردانی می‌کردند. جناب عامر سفیر سردبیر ریویو آفری لنجز میگویند من نیز نمونه‌ای غیرعادی و عجیب از اطاعت خلافت در ایشان دیدم. میگویند وقتی به این بخش آمدم به من گفتند یا بهتر است بگویم من خود به جناب عامر گفتم که به علما بگویند برای ریویو مقاله بنویسند و چند نام بردم. یکی از آنها نام جناب میر محمود احمد بود. میگویند آن زمان پیگیری کردم ایشان در پاکستان بودند، زمانی که احتمالاً خواب نبودند. ساعت 10 یا 11 شب بود. بستگانشان گفتند نه. من تلفن کردم، همسرشان پاسخ دادند. به ایشان گفتم میخواهم اینطور صحبت کنم. گفتند ایشان خوابیده اند. اما در این هنگام جناب میر بیدار شدند. یا صدای زنگ تلفن را شنیدند یا با صحبتها بیدار شدند. با من صحبت کردند و من گفتم خلیفة المسیح چنین فرمودند که شما برای ریویو در این موضوع بنویسید. ایشان گفتند الان نمیفهمم، صبح اطلاع میدهم. به هر حال روز بعد ایشان مقاله 15 صفحه‌ای نوشتند و برای من فرستادند. من آن را به عامر سفیر فرستادم که این مقاله از طرف ایشان آمده است. جناب امیر نوشته بودند شب پسری تلفن کرد و گفت این دستور خلیفة المسیح است که این مقاله را بنویسم. پس این را نوشتم. قسمت اول را که 15 صفحه است میفرستم و در آینده نیز خواهم فرستاد. تا این حد مطیع بودم. درباره وقت شناسی قبلا گفتم که وارد دفتر نمی شدند تا ساعت 10 شود. وقتی نمایشگاهی درباره کفن مسیح در جلسه سالانه برگزار میشد، هر سال شرکت میکردند و در پرتو تعالیم حضرت مسیح موعود علیه السلام همه چیز را توضیح میدادند. عامر سفیر نوشتند ایشان میگفتند وقتی مربیان هنگامی که در مورد موضوعات علمی مطالعه میکنند به جای تمرکز بر جنبه‌های اصلی یعنی جماعتی بیشتر به منابع دنیوی
توجه می کنند. اما روش ایشان این بود که ابتدا نوشته ها و دیدگاه های حضرت مسیح موعود علیه السلام را به طور کامل درک می کردند و سپس به جنبه های غیر جماعتی یا سکولار می پرداختند، نه برعکس. میگویند که جناب امیر با اعتماد به نفس بسیار عقیده حضرت مسیح موعود علیه السلام را در برابر بزرگترین متخصصان کفن تورین ارائه میدادند. واقع زنده ماندن حضرت عیسی پس از مصلوب شدن را بیان می کند که تیم مجله ریویو آفریلنجز مدت‌های طولانی روی آن تحقیق کرده بود. ماجرا این است که تیم ریویو مدت‌ها بود که روی این موضوع از زوایا و جنبه‌های مختلف کار می‌کرد. تلاش آنها این بود که با ارائه تمام جنبه‌های علمی، تاریخی و نظری مربوط به کفن تورین موضوع جماعت را تقویت کنند. اما برخلاف این استراتژی جناب امیر متفاوت بود. روش ایشان این بود که تأکید حضرت مسیح موعود علیه السلام بر مرهم عیسی را پایه قرار دهند و نکات حضرت مسیح موعود علیه السلام را اساس بحث قرار دهند و به سایر جنبه‌ها جایگاهی ثانویه بدهند. ایشان مکرراً همین موضوع را ارائه می‌کردند که مرهم عیسی همان حلقه‌ای است که کلید فهم واقعی سلیم میباشد. اگرچه تلاش‌های تیم ریویو باعث تقویت تأثیر اخلاقی جماعت شد و روابط خوبی با متخصصان برقرار کرد، اما در سطح علمی تأثیر تعیین کننده‌ای نداشت. ولی میگویند که رویکرد جناب امیر سرانجام تأثیر خود را نشان داد. مشهورترین متخصص و عکاس کفن تورین در آن زمان، بری شوارتز، خود اعتراف کرد که اگر شما واقعا بتوانید نکته خود را در مورد مرهم عیسی ثابت کنید، من باید بپذیرم که عیسی واقعا از صلیب نجات یافته بود. وقایع بیشماری از سوی مردم، فرزندان ایشان، آشنایان و مربیان نقل شده است که بیان همه آنها دشوار است. یک نکته است که هر مربی نوشته است، اگر نه همه، دست کم بسیاری از آنها به طور مشترک نوشتند که ایشان میگفتند یک کلمه را بگیرید، قبر، به آن عمل کنید، و معنی این قبر را چنین بیان می کردند: غ برای قرآن، ب برای بخاری و ر برای خزائن روحانی. ایشان همیشه می گفتند که اگر در اینها متخصص شوید، آنها را فرا بگیرید، تلاش کنید، به آنها عمل کنید، از آنها علم بیاموزید، از آنها روحانیت بیاموزید، در رسیدن به هدف خود موفق خواهید شد. در واقع خود کلمه قبر نیز به گونه‌ای است که اگر انسان آن را به یاد داشته باشد، خداوند متعال را به یاد می‌آورد، و هنگامی که خداوند متعال به یاد باشد، انسان تلاش می‌کند در مسیر تقواگام بردارد. به هر حال ایشان معاون و یاور بزرگ خلافت، جان نثار و عمل کننده به تک تک کلمات بودند، با وفا بودند، چنان سلطان نصیری بودند که کمتر میتوان نظیرشان را یافت. عالمی عامل بودند. حداقل من در حال حاضر نمونه‌ای مانند ایشان نمی‌بینم. خداوند متعال کند و در خزانه خدا هیچ کمبودی نیست که چنین نمونه‌هایی بیشتر پدید آیند و خداوند متعال چنین یاوران با وفا، مخلص و متقی را به خلافت احمدیه عطا فرماید و فرزندان آنها را نیز از دعاهای پدرشان بهره‌مند سازد و توفیق عمل به نصیحت‌های او را عطا فرماید. ذکر خیر دوم، همانطور که گفتم، مربوط به یک احمدی است که در روزهای گذشته در اسارت وفات یافت. ایشان دکتر طاهر محمود اهل کراچی فرزند غلام رسول بود. انا لله و انا الیه راجعون. هنگام وفات 76 سال سن داشتند.
طبق جزئیات مرحوم طاهر محمود رئیس منطقه ملیر کالونی کراچی همراه با دو دوست دیگر اعجاز حسین و ایاز حسین در ملیر کالونی کراچی به بهانه سبک ساخت مسجدشان و اقامه نماز جمعه در آنجا توسط پلیس متهم و دستگیر شدند. پیشتر کفالت پیش از دستگیری انجام شده بود، اما بعداً کفالت آنها لغو شد و آنها دستگیر شدند. در این مدت هنگامی که برای کفالت در دادگاه حضور داشتند، جمعیت مخالفان و وکلای مخالف به آنها حمله کردند. آنها را مورد شکنجه قرار دادند، تهدید به نتایج خطرناک کردند. حتی یکی از ماموران پلیس به جمعیت گفت او را به گلوله ببندید و در ایستگاه پلیس نیز مورد شکنجه قرار گرفتند. ایشان را مجبور کردند علیه حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفا سخنان ناشایست بگویند، اما ایشان استقامت نشان دادند. پس از آن آنها را به زندان منتقل کردند. 2 ماه در زندان ماندند و چند روز قبل از وفات به دلیل عفونت کلیه در زندان حالشان بد شد. سپس ایشان را از آنجا به بیمارستان فرستادند، اما چند روز بعد وفات یافت. انا لله و انا الیه راجعون. در هنگام وفات نیز در بیمارستان دستبند به دستهایشان زده بودند. این وفات ممکن است به دلیل شکنجه نیز باشد. ممکن است آسیب‌های داخلی دیده باشند. این میتواند دلیل مرگ باشد. از این نظر سختی‌های اسارت را تحمل کردند، کتک خوردند، در برابر دادگاه کتک خوردند و این شواهد به گونه‌ای است که از این نظر مقام شهادت به ایشان تعلق می‌گیرد و در زمره شهدا قرار می‌گیرند. عضو نظام وصیت نیز بودند و به عنوان صدر جماعت، منشی دعوت الی الله و در بسیاری از سازمان‌های فرعی دیگر فرصت خدمت داشتند. احمدیه از طریق عموی ایشان جناب حکیم احمددین وارد خانوادهشان شد که توسط حضرت مولوی امام دین صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام در دهه 1920 در دوران خلافت ثانیه بیعت کرده و به احمدیه پیوسته بود. پس از آن پدر ایشان نیز احمدیه را پذیرفتند. ایشان محافظ آبروی فقرا بودند و به آنها کمک مالی می‌کردند. ازدواج چندین دختر فقیر را ترتیب دادند. در زندان نیز به همسلولی‌های خود کمک می‌کردند. هنگام ملاقات وقتی در زندان بودند و از ایشان پرسیده می‌شد آیا مشکلی ندارند، می‌گفتند چه مشکلی؟ من برای دین به اینجا آمدم. فرصتی برای تبلیغ دارم. در آن زمان نیز بدون ترس و با شجاعت به تبلیغ ادامه می‌دادند. در 17 ژانویه 1988 پرونده علیه طاهر محمود در ایستگاه پلیس ملیر کالونی کراچی ثبت شد. اتهام این بود که یک شاکی ادعا کرده بود ایشان برادر کوچکش را به بیعت واداشته‌اند. در آن زمان نیز اسیر بودند. این دومین باری بود که افتخار اسارت نصیبشان شد و با مخالفت روبرو شدند. 3 بار نیز مورد حمله قرار گرفتند، اما کار خدا را به خدا سپردند. ایشان در خواب دیده بودند که یکی از مهاجمان در چنگال خداوند متعال گرفتار شده است. پس از آن شخص که دشمنی می‌کرد در یک درگیری کشته شد و در پی این وضعیت 2 نفر دیگر به خانه مرحوم آمدند و برای کارشان عذرخواهی کردند و ایشان فوراً آنان را بخشیدند. هیچ شکایتی نکردند. همسر مرحوم بیان می‌کند که رفتارشان با ما نمونه بود. وقف جماعت بودند. شب‌ها که برمیگشتند من هرگز شکایتی نکردم یا مانع نشدم، زیرا اطمینان قلبی داشتم که به دلیل این عمل همسر مرحومم خداوند متعال از غیب کار ما را انجام می‌دهد. یکی از فرزندانشان که واقف زندگی و مربی سلسله است نوشته است که در دهه 1980
سعادت اسارت در راه خدا نصیبشان شد. در آن موقع پلیس ایشان را بسیار شکنجه می کرد. وقتی کسی از شکنجه می گفت و توصیه می کرد احتیاط کنند، با لحنی احساسی می گفتند من کتک پلیس را خوردم، بنابراین دیگر ترس و هراسی ندارم. اکنون بدون ترس دعوت الی الله می کنم. در میان بازماندگان علاوه بر همسرشان خانم مبشره 1 دختر و 3 پسر هستند. پسرشان منیب محمود مربی سلسله است و در پاکستان می باشد. خداوند متعال با مرحوم با بخشش رفتار کند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.